سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه جویس ریویو دیگه داریم از 5 پانز و آره دیگه میدونید من 5 پانز خیلی دوست دارم، مثلا شرایط عجیبی من دوستش دارم. امروز بلک فلگ ریزن رو داریم که این انریچدش هست و پروفایلش کاپوچینو، ترافل، گردو و یه هینت، یعنی یه تاچ کوچیک تنباکوه. ولی مسئله ای که هست اینه که خیلی تنباکوش کمه، تاچ چهارمشه و بیشتر برای راوند کردن و در واقع پر کردن شیرینی این سه تاچ اوله. تاچ غالبشون کاپوچینو است. ترافل هم که همونجوری که میدونید بهش حالا یه مدل قارچ خوراکیه که من تو دیکشنری دیدم نوشته بود قارچ دنبلان، نمیدونم همچون وازی، ولی حالا به صورت تست بو ویجی پی جیش 50-50 مثل بقیه 5 پانزهای سری اورجینال، نیکوتین 3 و این باتلش هم که اینقدر خوشگل 60 میله. بو کنیم. اوه بوی پر ریچ قوی داره. اوه بوی غالبی که من ازش دارم میگیرم قهوه است و بوی چربی داره که به نظرم مال گردو و ترافله. بوی تنباکو اونجوری توش نیست ولی یه گسی تنباکو توش میتونه باشه. بوی جذاب شیرین خوشمزه‌ای داره در کل، ولی قالبش همون قهوه است. مزه کنیم. چقدر شیرینه، خیلی شیرینه. الان تو مزهش تنباکو هست و گردو، خیلی مزه گردوشو خوب در آوردن. یک کم هم میتونم بگم قهوه توش هست، ولی بریم سراغ این که ویپش کنیم ببینیم که اونجا چه خبره. خب روی 33 وات باف اول چیزی رو بهتون بگم، این جویس بود که منو عاشق 5 پانز کرد و اولین 5 پانزی که امتحان کردم این بود. الانم 2 باتل ازش دارم، خیلی دوستش دارم. فکر کنم مجموعاً 4 باتل تا حالا ازش استفاده کردم. جزو مورد علاقه بدون شک. شیرینه، خیلی نه ولی شیرینه. تنباکو توش خیلی کمه، برای همین من به تنباکوی کش ها توصیه نمی کنم. تنباکوی تاچ کوچیکه توش، ولی یه کاپوچینو و گردو خیلی نایس تو ویپش هست. گردوشو خیلی خوب در آوردن، یعنی از اوناست که واوه. 38 یکم مزهش چربه، خیلی نه، یکم یه شیرینی خیلی نایسی میمونه رو زبون و افتر تیستش تنباکوه، چون تاچ چهارمشه. یه افتر تیست خیلی گس تنباکو طبیعی، خیلی 5 پانز مزهاش طبیعیه. اینم مثل بقیهشون یه تاچ خیلی طبیعی و گس از تنباکو تش هست، ولی غالبش اون کاپوچینو و یک مقدار گردو ترافل رو من نمیدونم چه مزه‌ای داره، ولی فکر کنم اون چربیش یک مقدارش هم به خاطر ترافله باشه. بریم بالاتر ببینیم که بلندش تفاوتی میکنه یا نه. 45 خیلی ویپ خوبی بهم میده الان، یعنی واقعا ویپ خوبی میده. به کسایی که جویس قهوه دوست دارن توصیهش میکنم، قهوهش خیلی نایسه. نمیتونم بگم به کسایی که جویس آجیلی هم دوست دارن توصیهش میکنم، چون آجیلش خب اونقدی نیست، اون گردوه اونقدی نیست. ولی فکر میکنم بچه‌هایی که دسری دوست دارن، دسری شیرین، یا کسایی که لاین تنباکویی دوست دارن ولی اونجوری تنباکو خاکی غلیظ اذیت کن سینه پر کن نمیخوان، این میتونه بهشون اون ویپ تنباکو ملو شیرین نایس رو بده که من خودم جزء اون دستام. بریم رو 50. جیزز خیلی خوشمزه است.
به شیرینیش از 0 تا 10 7.5 میدم من. شیرینیشو حس میکنی، حتی شاید 8. شیرین قشنگ. به بولد بودن مزهش از 0 تا 10 8.5 میدم. بولد کامل، شاید حتی برای بعضی سلیقه‌ها زیادی بولد باشه، ولی در مجموع من خیلی دوستش دارم. برای کسایی که دسری شیرین، مخصوصا برای کسایی که طعم قهوه یا کاپوچینو رو دوست دارن، عالیه. ولی به صرف تنباکو یا گردو نه، اینا همه با همه و تنباکوش خیلی کمه. گردوش از تنباکوش بیشتره، ولی باز اونقدی نیست. بریم حتی بالاتر، بریم رو 60. ببینید با اینکه وی جی پی جیش 50 از نظر کلاود هیچی کم نداره. عالیه. 5 فونز عالیه، داداشمه عالیه. هرچی بالاتر میرم بلندش بیشتر میشه، یعنی مزه ها به هم نزدیکتر میشن، ولی تو واتای پایین تفکیک مزهش خیلی بیشتره. من دیگه اونقدر گردو ندارم، خیلی همه چی با هم قاطی شد. قطعا سویت اسپاتم هم رد کردم. سویت اسپات من 43 42 اینطورا بود. من دوستش دارم. به کسایی که دسری شیرین دوست دارن توصیه میکنم، ولی به صرف تنباکو یا حتی گردوش نه. همین. امیدوارم کمک کرده باشم. جویسایی که میخواید پیدا کنید و به امید دیدار. پیس اوت.